سال 1358 یعنی یک سال بعد از انقلاب مجسمه برنزی 7 تنی شاه عباس بزرگ که در میدان دروازه شیراز اصفهان نصب شده بود به یک باره ناپدید شد. ماجرا از این قراره که بعد از انقلاب اسلامی سال 1357 حساسیت زیادی روی هر چیزی که شاه نامیده میشد ایجاد شده بود و بسیاری از آثار فرهنگی و تاریخی در خطر تخریب بود. یکی از مهمترین این آثار مجسمه برنزی شاه عباس اول بود که نمادی از شکوه و عظمت این پادشاه بزرگ صفوی به حساب می اومد. این مجسمه که حدود یک دهه میشد در میدان دروازه شیراز یا همون آزادی امروز اصفهان روی تخت سنگ بزرگی نصب شده بود، به دستور یکی از مقامات اون دوران از میدان برداشته شد و در محل نامعلومی دفن شد. محل دقیق دفن این مجسمه رو تنها معاون عمرانی شهرداری اون دوران اصفهان میدونست و با فوت این فرد در سالهای بعد محل دفن این مجسمه ارزشمند هم برای همیشه به عنوان یک راز سر به مهر باقی موند. در ادامه میخوایم قصه این مجسمه رو از زبان سازنده اون بررسی کنیم و همین بهانه‌ای شد تا به این سوال مهم هم پاسخ بدیم که واقعا شاه عباس کی بود و چی کرد که اینقدر برای تاریخ ایران و به خصوص مردم اصفهان مهمه. من مهدی زینعلی ام و اینجا استودیو شیاره. ایرج محمدی سازنده این مجسمه تو یک مصاحبه‌ای گفته بود که سال 1350 وقتی تازه از هنرستان فارغ التحصیل شده بود، مسابقه‌ای برای طراحی مجسمه شاه عباس در اصفهان برگزار شد که تو اون مسابقه شرکت کرده بود و طرحش هم انتخاب شده بود. اون مجسمه شاه عباس رو سوار بر اسبش و در طول 7.5 متر با 7 تن برنز ساخت و به گفته خودش بدون شک این مجسمه بزرگترین مجسمه برنزی ایرانی قبل از انقلاب اسلامی بود. مجسمه شاه عباس مدتی بعد از ساخت در دروازه شیراز اصفهان که الان به اسم میدان آزادی هم شناخته میشه نصب شد، ولی همونطور که گفتم بعد از انقلاب این مجسمه برداشته شد. ایرج محمدی میگه یادم تا مدتی بعد از این ماجرا مجسمه در انبار یکی از پادگان‌های شهر نگهداری میشد، اما سالها بعد خبر رسید که معاون عمرانی شهرداری اصفهان چون شنیده بود که برخی قصد آب کردن و فروختن این مجسمه رو دارن، برای اینکه این مجسمه از هر آسیب احتمالی در امان بمونه اون رو جایی دفن کرده و تاکید داشته که تا مجوز نصب این مجسمه صادر نشه آدرس محل دفن رو به کسی نمیده. محمدی میگه بعدها وقتی تو سال 1379 آقای جمشیدی شهردار اصفهان از من خواست که مجسمه‌ای برای اون میدون بسازم، با من در مورد مجسمه شاه عباس هم صحبت کرد. من هم ماجرا رو به طور کامل براش بازگو کردم و شهردار اصفهان پیگیر مجسمه شد. مدتی بعد هم مشخص شد اون شخص فوت کرده، پس هیچ کس از محل دفن مجسمه شاه عباس خبر نداشت. نهایتاً هم تو سال 1381 مجسمه کاوه آهنگر رو ساختم و به جای مجسمه شاه عباس در میدان دروازه شیراز قرار گرفت. با این حال شایعاتی وجود داره که مجسمه در باغ یا محوطه‌های تاریخی اطراف دفن شده. این شایعات با صحبت‌های برخی از قدیمی‌های شهر قوت گرفت، چرا که به گفته اونها شبانه کامیونی بزرگ رو دیده بودن که به سمت یکی از باغات حاشیه شهر حرکت می‌کرده. با این حال تا کنون هیچ تلاش رسمی یا حقباری برای کشف این مجسمه صورت نگرفته. اما یه سوالی که برای بسیاری از ماها تا اینجا احتمالاً ممکنه ایجاد شده باشه اینه که اصلاً چرا شاه عباس اینقدر در تاریخ ایران اهمیت داره؟ به خصوص چرا اینقدر برای اصفهان مهمه؟ شاه عباس تو سال 1587 میلادی در حالی به قدرت رسید که ایران صفوی در بحران فرو رفته بود. شورش‌های داخلی، تهدیدهای خارجی از سمت عثمانی‌ها و ازبک‌ها و ضعف فرماندهی شاهان قبلی وضعیت کشور رو به مرز فروپاشی رسونده بود. اما شاه عباس همون پادشاهی بود که در اون بره ایران نیاز داشت. چیزی که ما در مورد شخصیت شاه عباس می‌دونیم اینه که مردی جنگاور بود، بسیار خشن و بی‌رحم، طوری که حتی یک پسرش رو به اتهام توطئه اعدام کرد و یکی دیگش رو هم کور کرد. بسیار باهوش و خلاق، چه در اداره مملکت و چه در امور نظامی، و البته که اهل بزم و شراب هم بود. هر چیزی که ما از صفویان و قدرتشون و شکوه اصفهان و اینا شنیدیم تقریباً ماحصل دستاوردهای شاه عباس اول
در دوران حکومتش. بنابراین شاه عباس بدون شک یکی از بزرگترین و موفق‌ترین پادشاهان تاریخ ایران به حساب میاد. یکی از کارهایی که شاه عباس بعد از به تخت نشستن انجام داد، کم کردن قدرت قزلباش‌ها بود که عملاً در دستگاه حکومت نفوذ زیادی پیدا کرده بودند و همین هم باعث بی‌ثباتی در تصمیمات سیاسی شده بود. یا مثلا یک کار مهم دیگه‌ای که انجام داد انتقال پایتخت از قزوین به اصفهان بود. نزدیکی پایتخت صفویان به مرزهای امپراتوری عثمانی چالشی بود که همواره پادشاهان صفوی باهاش درگیر بودند. که اولش با فتح تبریز همراه شد، بعد پایتخت به قزوین منتقل شد که البته یه جایی خوندم فکر کنم کتاب سیمای تاریخ و فرهنگ قزوین اثر پرویز ورجاون بود که یکی از دلایل تغییر پایتخت از قزوین به اصفهان رو مسئله کم آبی قزوین میدونست. و الان که بهش فکر میکنم حرف کاملا درستی بود، چرا که قزوین اگرچه موقعیت بسیار خوبی داشت ولی برای اون شکوه و عظمتی که شاه عباس برای پایتخت امپراتوریش میخواست یک چیز بسیار مهم و اساسی کم داشت که اون زاینده رود بود. اصفهان در دوران شاه عباس به یکی از زیباترین و پیشرفته ترین شهرهای جهان تبدیل شد. میدان نقش جهان، مسجد شاه، مسجد شیخ لطف‌الله و پل‌های معروفی مثل 33 پل از جمله آثاری هستند که در این دوران ساخته شدند و نشون دهنده شکوه و عظمت و فرهنگ و هنر ایرانی هستند. در مورد اصفهان مثلا میگن جلساتش رو با مقامات و پادشاهان اروپایی در آلیگاپو برگزار میکرد و اروپایی‌ها که این منظره و معماری و باغات اصفهان رو میدیدن انگشت حیرت بر دهان میذاشتن. در عرصه سیاست خارجی شاه عباس تونست تعادل قدرت رو به نفع ایران تغییر بده. یعنی چی؟ یعنی مثلا با پرتغالی‌ها جنگید و اونها رو بیرون کرد، ساختار سپاه ایران رو تغییر اساسی داد و به توپخانه سنگین مجهز کرد. ازبک‌هایی رو که از شمال شرق وارد خراسان شده بودن رو بیرون کرد و در نبردهای با عثمانی‌ها بسیاری از شهرهای از دست رفته رو از عثمانی‌ها پس گرفت. همچنین شاه عباس روابط دیپلماتیک فعالی با اروپایی‌ها برقرار کرد. اون هیئت‌های مختلفی رو به کشورهای اروپایی فرستاد و از اونها برای ایجاد اتحاد علیه عثمانی‌ها کمک گرفت. این روابط به افزایش تجارت و تبادل فرهنگی بین ایران و اروپا منجر شد. یک مسئله مهمی که در این جریان بهش کمک کرد، کوچ اجباری ارامنه از ارمنستان به اصفهان بود. ارامنه تاجرانی توانا و آشنا با ابریشم و تجار اروپایی بودند که البته در ویدئوی ارامنه بیشتر بهش پرداختیم و پیشنهاد می‌کنم که اون ویدئو رو هم به هر حال از دست ندید. در کنار تمام این دستاوردها شاه عباس فردی بود که اهمیت ویژه‌ای به هنر و فرهنگ میداد. دوران اون به عنوان یکی از درخشان‌ترین دوره‌های تاریخ هنر ایران شناخته میشه. نقاشی، معماری، خوشنویسی و موسیقی از جمله هنرهایی هستند که در این دوران به اوج شکوه خودشون رسیدن. با این حال شاه عباس به دلیل نگرانی از توطئه‌های احتمالی بسیاری از اعضای خانواده خودش رو به قتل رسون و یا کور کرد تا خطر جانشینی از سمت اونها رو از بین ببره. این سیاست باعث شد که بعد از مرگش تخت پادشاهی صفوی جانشین لایقی نداشته باشه و از این دوران به بعد حکومت صفویان هم رو به زوال رفت. با اینکه شاه عباس تو سال 1629 میلادی از دنیا رفت ولی میراثش همچنان زنده است. کافی گشتی در اصفهان بزنید و در نقطه به نقطه این شهر اثرات این پادشاه بزرگ رو از نزدیک لمس کنید. اون نه تنها ایران رو از یک بحران عمیق به دوران شکوه و عظمت رسوند، بلکه تأثیری پایدار بر هویت ملی و فرهنگی کشور گذاشت. با این حال امروز جای خالی مجسمه این بزرگمرد تاریخ ایران در میدان آزادی اصفهان به شدت احساس میشه. مردی که هرگز نمیشه از تاریخ ایران پاکش کرد. یکی دیگه از اون پادشاهان بزرگ تاریخ ایران که دستاوردهاش اگه بیشتر از شاه عباس نباشه قطعاً کمتر نیست، نادرشاه افشاره. ما قبلا تو یک ویدئوی دیگه به طور مفصل نادرشاه افشار و اقداماتش رو بررسی کردیم که پیشنهاد میکنم اون ویدئو رو هم حتما ببینید.